خواستم خنده کنم ماتم تو نگذاشت، خواستم گریه کنم تنه ادا نگذاشت، خواستم داد دل فاطمگی رمز عدو، حکمت و مصلحت خالق یکتا نگذاشت. آن زمانی که در خانه عدو آتش زد، خواستم من بروم علی ها نگذاشت، دشمنم خواست مرا جانب مسجد ببرد، تا نفس داشت در آن معرکه زهرا نگذاشت. دیدن میخ در خانه مرا آتش زد، خواستم جان بدهم زینب کبرا نگذاشت. آن زمانی که گل و غنچه من پرپر شد، خواستم داد زنم ناله از ما نگذاشت. جان دادن خود را پس از غسل و کفن تو دیدم، با دست خود برای تو سنگ لحد بچیدم. تمام آیه قرآن چنین است، تمام حرف یزدان این چنین است. بکوری دو چشم اهل بدعت، فقط حیدر امیرالمومنین است.